اینجا شهر زیبا و کویری قمصره، مرکز گلابگیری ایران. به قمصر زیبا خوش اومدید. صبح زود است. خورشید تازه لبخند زده و نور طلایی‌اش را آرام آرام بر کوچه پس کوچه های شهر می پاشد. درختان دو سوی بلوار اصلی شهر بیدار از خواب شبانه با نسیمی ملایم تکان می خورند. هوا پر از بوی بهار، صدای پرنده ها، نسیم صبحگاهی و شوق رسیدن به جایی که هنوز با طبیعت زندگی می کند. وارد شهری می شویم که در دل کویر باغی پر از گل پرورده است. قمصر، سرزمین گل و گلاب و عطر ناب. با عبور از خیابان‌های آرام قمصر به مغازه‌ای می‌رسیم که ترکیبی است از فروشگاه سوغات و یک صبحانه خوری گرم و دلنشین. صدای آرام فواره‌ای در دل مغازه موسیقی دلانگیزی برای آغاز روز است. بطری‌های شفاف گلاب، شیشه‌های عسل و رایحه گل محمدی. همه جا پر از نشانه‌های دسترنج مردم این دیار است. در گوشه‌ای از مغازه یک کندوی زنبور عسل مهندسی شده قرار دارد. زنبورها از طریق لوله‌ای شفاف آزادانه به باغ‌های اطراف رفت آمد می‌کنند. صاحب مغازه با شوق از روند طبیعی تولید عسل می‌گوید. عسلی که خالص و خانگی است و حاصل عشق به طبیعت. تنها هندسه‌ایه که کمترین فضای پرتو داره و بیشترین استحکام. واسه همینه که خونه‌اش سریه. بعد زنبورا دو طرف از سرش دو تا قده دارن، قدرت هایپوفراژیا. ازش ژل تولید میشه. این ژل بهش میگن ژل رویار و ژل کارگری. ژلی که خود زنبورا مصرف میکنن ژل کارگریه. ژلی که به ملکه داده میشه ژل رویاله. همین باعث میشه ملکه زنبور 5 سال عمر کنه ولی خودشون 45 روز. فقط گردشگران غرق در تماشا و خرید سوغاتند. در این میان دختری کوچک با تاجی از گل محمدی نماد قمصر در کنار پدر و مادرش در مغازه میچرخد و لحظه زیبای دیگری به این سفر میبخشد. ما هم در کنار همه این زیبایی ها صبحمان را با نیمرو، نان سنگک، پنیر و عسل تازه آغاز می کنیم. طعم قمصر درست همینجاست، در سادگی و صداقت صبحانه‌ای محلی. گل سرخی که توی گلستونا، بذر عاشقی تو دلها میکاره، تا نفس میکشه تو فصل بهار. در دامنه‌های جنوبی رشته کوه‌های کرکس و در دل کویر شهری کوچک و سرسبز آرام گرفته است. قمصر، نگین گلپوش کاشان. اینجا بهار با عطر گل محمدی آغاز می شود و کوچه باغ‌هایش لبریز از ترنم نسیم و آواز پرندگان است. ارتفاع حدود 2000 متر از سطح دریا، آب و هوای خنک کوهستانی و آبهای جاری از دل کوه‌ها قمصر را به بهشتی برای پرورش گل تبدیل کرده‌اند. دیدم به وقت چیدنش، بلبلا رو شاخ مست و نغمه خون، بغچه های پر شده از گل صبح، پیچیده عطر خدا تو آسمون، گلی که با همه قشنگیاش هم نفس با گل لبخند خداست، گلاب نابشه که سالی دوبار سهم شستشوی در این اقلیم خاص از صبح بهاری با شکفتن گلها و خنکای شبانه نوید مراسمی کهن را می دهد
مراسمی که ریشه در فرهنگ و دل مردم این دیار دارد. در قلب قمصر جایی هست که خاطره گلها در دیوارهای گلی و سکوهای سنگی آن نفس می کشد. موزه گلابگیری قمصر. ساختمان موزه با معماری سنتی کویری و حوض آبی در میانه حیاط همچون سفری است به گذشته دور. دختر جوانی بازدید کنندگان را به دنیای رایحه‌ها و آیین‌های کهن می‌برد. اینجا خونه تاریخی زاکریا هستش که برای عموی پدر من بوده و میشه گفت قدیمی ترین مرکز گلابگیری شناخته شده توی قمصر، یعنی طبق اسناد و مدارکی که داریم. ایشون آقای حاج محمد آبیار قمصری بودن که همینجا گلاب میگرفتن و گلاب از اینجا به دربار قاجار میبردن. یعنی گلابگیر سید زیاددین طباطبایی بودن، نخست وزیر احمد شاه که ایشون چند سالی فوت شدن. توی موزه گلاب قمصر دستگاه گلابگیری رو به ترتیب تقدم و تأخر می‌بینیم. اولین دستگاهی که ما در واقع طبق اسناد و مدارک ازش اطلاع داریم که با اون گلاب می‌گرفتن این دستگاه بوده. این دستگاه به این صورته که این نمونه واقعیشه، ما ماکتش رو ساختیم. توی دیگ آب و گلاب رو می‌ریختن، توی دیگ یک سنگی می‌ذاشتن و روی اون سنگ یک کاسه‌ای رو قرار میدادن و روی درپوش آب سرد میریختن. موقعی که دیگ رو روشن میکردن بخار آب داغ برخورد میکرده به این ظرف و بر اثر تقطیر و میعان قطره قطره گلاب داخل اون ظرف کوچیک‌تر ریخته میشده. اشکالی که این مدل سیستم داشته این بوده که مدام باید این آب رو عوض میکردن چون گرم میشده و یه مقداری سختشون بوده و اینکه توی این سیستم هم گلاب هم گل محمدی داخل دیگ بوده، یعنی هر دو، یعنی گلاب خارج نمی شده مثل سیستم‌های بعدی. بعد از اون این مدل رو ساختن قرارنبیقه که این نمونه واقعیشه که ما داریم، نمونه قدیمیشه. این ماکتیه که ما ساختیم. توی این سیستم آب و گل رو داخل دیگ میریختن، روی درپوش آب سرد میریختن، وقتی که روشن میکردن ذرات برخورد میکرده به این زیر و توی این شیار تشکیل میشده گلاب و این گلاب از این قسمت خارج میشده. این قسمت هم که میبینین آب سرد و مدام عوض میکردن، یعنی توی این قسمت گلاب بیرون درست میشده. بعد از اونم دیگه دستگاهی رو داریم که اونجا هستش، نمونه‌ایه که تقریبا مثل نمونه الانه که ما استفاده میکنیم. پارچ رو توی آب سرد میذاریم، حوضچه آب سردی که مدام این آب داره عوض میشه. آب و گل محمدی داخل دیگ میریزن، بخار از این نیها عبور میکنه به پارچ که میرسه، چون پارچ سرده میعان میشه و گلاب اینجا تشکیل میشه که الان ما دیگه از نی استفاده نمی کنیم به خاطر الان عمری که داره، از آلومینیوم استفاده میکنیم و این درپوش هم مسیه دیگه، سفالی نیستش. وقتی از گل محمدی
گلاب رو میگیریم در واقع 2 تا ماده داریم که ما امروز به عنوان پسماند میشناسیمش و دورریزمونه، ولی توی گذشته از اون هم استفاده میکردن. تفاله رو قالب میزدن به این صورت. این خیلی الان سبکه، اگر تو دستتون بگیرید این رو قالب میزدن به عنوان سوخت، دقیقاً مثل چوب پنبه است، سوخت زمستانشون، سوخت گلابگیری سال بعدشون از همین استفاده میکردن دقیقاً. و اینکه خوراک دام هم میدادن، دام غیر شیرده نرمش میکردن به اون میدادن. اون آبی رو که با گل محمدی داخل دیگ میریختن این رنگی میشده، اون آب دیگه گلاب نیستا. این آب رو بر میداشتن روی فلزات ضایعاتی میریختن از جنس آهن، مثلا نعل اسب، چفت در، میخ، این فلزات 2-3 ماه توی آفتاب قرار میدادن، روش رسوب میگرفته، اون رسوب رو با یه شیء تیز میتراشیدن، این میشده، روش رو گلاب میریختن و بعد از اون میشده مرکب خوشنویسیشون که الان بابای من خودش تو مدرسه با همین مشق نوشته. اینم برای سال 1306 که توی قمصر با همین مرکب نوشته شده. بله، چون الان پسماندهای گلابگیری یکی از معضلات جدی هستش برای آبهای زیرزمینی که اون موقع استفاده می شده از همش. این رو هم اینجا می بینین، مینای گلاب قمصر شیشه‌ای بوده که توش گلاب نگهداری می کردن توی قمصر. تا 50 سال پیش توی قمصر هنوز تولید می شده. گلاب‌هاشون رو توی این نگهداری می‌کردن، توی این شیشه ها جا به جا می‌کردن، زیرش رو به این شکل ساخته بودن به خاطر اینکه وقتی که دارن توی اون صندوق‌های گلاب که حالا اگه می‌خواید بعداً ازش فیلم بگیرین جا به جا کنن از شهرهای دیگه، این زیر رو با کاه پر می‌کردن. دوباره ردیف بعدی اینجا رو پر کاه می‌کردن و ردیف بعدی برگی نشکنه. آره، برگی تکون نخوره، زیرشو پر کاه میکردن. درش رنگش قهوه‌ای بوده به خاطر اینکه نور خورشید ذرات گلابو تجزیه نکنه و اینکه درش رو چون هنوز پیچ نبوده پنبه آغشته به موم زنبور عسل موم آب میکردن، یه پیچ 180 درجه میدادن پنبه آغشته به موم زنبور عسل و اینو پلم میکردن. این توضیح کلی بود که راجع به موزه خدمتتون دادم. خواهش میکنم. سلامت باشید. اما صدای گرم و آرام یک مرد سال خورده است که ما را با خود به عمق تاریخ میبرد، از دیگ‌های مسی و پارچ‌های سفالی تا ابزارهای امروزی تر. او روایتگر نسلی است که گلابگیری را نه فقط به عنوان یک صنعت بلکه همچون یک رسم مقدس به یادگار گذاشتند. نخستین پروانه پیشه گلابگیری در قمصر در واقع متعلق به ایشون بوده، آقای محسن غفاری. بسم الله الرحمن الرحیم. موزه گلاب قمصر هست، تنها موزه گلاب ایران، بخشی از هویت فرهنگی مردم قمصر که حول و حوش گل محمدی شکل پیدا کرده. میتونین توی همین اتاق کوچولو ببینید. مهمترین اسناد ما اسناد مربوط به شستشوی خانه خدا با گلاب قمصر هستش. میدونین که قرنها هستش که خونه گلاب رو با گلاب قمصر، خونه خدا رو با گلاب قمصر میشنن. نخستین شستشوی خانه خدا توسط خود پیامبر صلی الله در سال 8 هجری در روز فتح مکه با آب زمزم صورت گرفته. بعدها مسلمان ها به آب زمزم گلاب قمصر رو اضافه کردن. یه آقایی هست الان موسیقی اصیل ایرانی میکنه، آقای محمد معتمدی. اجداد ایشون گلاب رو برای شریف حسین پادشاه عربستان قبل از آل سعود می‌برده، مورد احترام شریف حسین بوده. سندی هست که به زبان عربی هستش، با کشور عثمانی اون روز قرارداد بسته بوده. حاج حسین حمله‌دار قمصری، همون اجداد آقای معتمدی، که کاروانی که حامل گلاب بوده از خاک عثمانی اون روز و ترکیه امروز به عربستان برسونه. بعد شریف حسین همزمان با حکومت قاجاریه در ایران بوده. بعد از قاجاریه حکومت پهلوی این مهم رو انجام میداده. امروز بعثه رهبری این کار میکنه. سال 1397 هم موزه گلاب قمصر، تنها موزه گلاب ایران، گلاب خونه خدا رو تولید کرده.
با هم میریم به 140 سال پیش دربار قاجار. نه سمیچی بوده و نه طعم دهنده‌ای بوده و نه افشاری. این گلاب قمصر بوده که حرف اول رو توی شربت‌ها، شیرینی‌ها و پذیرایی‌های دربار قاجار میزده. یک خط خاطرات میرزا طاهر بصیرالملک کاشانی رو براتون میخونم. امروز ناصرالدین شاه زیارت شاه عبدالعظیم مشرف شدن. سال 1303 هجری قمری هستش. امروز 20 شیشه گلاب برای انیس‌الدوله فرستادم، همسر سوگلی پادشاه ناصرالدین شاه. 20 عدد برای خانم، یه خانم‌های دیگه‌اش 5 عدد برای میرزا حسین وزیر. اینجا گلاب رو برای میرزا آقاخان اعتمادالدوله صدر اعظم ایران اهدا کردن. ایشون تشکر کرده. اینجا گلاب رو برای ناصرالدین شاه اهدا کردن. امین‌السلطان با مهر خودش اظهار مقبولیت ناصرالدین شاه رو ابلاغ کرده. گلابگیری سرگرمی عصمت‌الدوله دختر ناصرالدین شاه. گل محمدی و گلاب به قدری مورد توجه این خانواده بوده که میان در قمصر مباشرشون که همین آقای شیبانی بوده گل رو از قمصر میبرن باغ مهرآباد که امروز فرودگاه مهرآباد هست. اونجا گلابگیری میکردن. عکس واقعی هست. عصمت‌الدوله دختر ناصرالدین شاه همسر معیرالممالک. این بطری گلاب قمصر هستش. ببینین چه پارامترهایی رو تو همین بطری گلاب در نظر گرفتن. رنگ قهوه‌ای بسیار هوشمندانه تا نور خورشید مواد مؤثر تو گلاب رو تجزیه نکنه. اون چیزی که امروز در صنعت داروسازی در نگهداری از داروها یک اصل هستش. زیر این رو یک حفره در نظر گرفتن. این حفره 2 تا کار میکرده. یکی مقاومت ظرف رو زیاد میکرده نسبت به چی؟ تحمل وزن مایع درونش. 2 کمک به بسته‌بندی گلاب برای فرستادن به سرزمین‌های دور. جعبه چوبی میساختن. کف این جعبه رو یک وجب کاه میریختن. اینها رو کنار همدیگه با فاصله روی کاه قرار میدادن. حالا کاه از بالا اضافه میکردن، فشرده میکردن. فشار عمودی عکس‌العمل کاه‌های زیر رو به دنبال داشت. دیگه کاه از این زیر میزد بالا، نمیذاش تکون بخوره. ردیف اول، ردیف دوم، سوم، چهارم، نوک شیشه های این ردیف پایینی میمد زیر ردیف های بالایی قرار میگه و کاملا چفت میشد. پیچ هنوز ابداع نشده بر روی شیشه. خب چطوری پلو میکردن؟ موم زنبور عسل رو همسریا به این ظرف میگن موم آب کن. موم زنبور عسل رو ذوب میکردن، داغ میکردن. وقتی ذوب میشده پنبه از قبل گلوله شده رو توی موم زنبور میزدن و با یک پیچش 180 درجه پلم میکردن. این پلم به اولیه‌شون بود، دیگه برمیگردوندی نمیریخت. حالا برای اینکه 100% خاطرشون جمع باشه اون قسمت پنبه‌ای که تو دستشون بوده به موم آغشته نشده. حالا برمیگردوندن میزدن توی موم و با دستشون چیکار میکردن؟ پرس میکردن. بعداً چوب پنبه رو به کار بردن. بعداً تشتک فلزی رو به کار بردن. بعداً پرس رو به کار بردن و بالاخره موفق شدن که پیچ رو بر روی شیشه قرار بدن. خب شما در یک برهه‌ای از تاریخ که خود من با این کار کردم 40 سال پیش تا 40 سال پیش هم ما با این سیستم کار میکردیم. از طریق مستندسازی اگر بخوایم مستندسازی کنیم، این از زمان صفویه در قمصر رایج بوده. شاردن فرانسوی که اومده گزارش این سیستم رو داده. این سیستم قبلیش در پوش چی بوده؟ مس بوده. ولی اینها به نقطه‌ای رسیدن که اگر در پوش رو سفال بکنن، چه سفالی؟ سفالی که داخلش چی باشه؟ لعاب باشه. تا اینکه اسانس جذب سفال نشه. خب میمدن در پوش رو سفال انتخاب کردن، آب و گل رو تو دیگ می‌ریختن، منافذ رو با خمیر مخصوص می‌بستن. خمیر مخصوص چی بوده؟
توفاله گل محمدی که پخته شده دیگه کاربردی نداره توی هاون سنگی میکوبیدن با این آسیای دستی، ما بهش میگیم دستاس، توی اون موزه خواهید دید گندم رو آرد میکردن، اون توفاله کوبیده شده نرم شده رو با آرد گندم مخلوط میکردن، منافذ رو میبستن، فشار بخار رو با سنگینی سنگ کنترل میکردن، گیاه نی رو به شکلی به هم راه داده بودن، یک سطح شیبداری به وجود آورده بودن که نتونه توفاله های گل محمدی با جوشش منتقل بشه با بخار به گلاب و این ظرف رو توی جوی آب سرد می‌ریختن، آب گل به جوش می‌آمد، بخار معطر اینجا تجمع پیدا می‌کرد، از این سطح شیبدار میرفت بالا برمیگشت تا گردن این ظرف رو توی جوی آب جاری قرار می‌دادن، سرمای آب گرما رو از جداره خارجی ظرف می‌گرفت می‌برد، بخار رو تبدیل به گلاب می‌کرد. من اشاره به این کردم تا اصل موضوع رو براتون بگم. این تقارها رو که بر می‌داشتن می‌ذاشتن سرد می‌شد گرم می‌شد ترک می‌خورد، نمی‌آمدن دور بندازن، می‌آمدن این ترک‌ها رو ترمیم می‌کردن، مثل امروز منگنه به حساب کردن. ببینید یه تیکه آهن رو توی کوره آهنگری می‌کوبیدن به این صورتی که این دو سرش تیز باشه. حالا این دو تا سر رو بر میگردوندن شکل منگنه های امروزی میشد، توی دو تا سوراخی که با مته ایجاد کردن قرار میدادن و این باید ارتفاع این به قدری باشه که به حساب جداره این رو سوراخ نکنه به اون طرف برسه، یعنی در داخل گوشت این قرار بگیره. خب این سوراخی که میخواستن بکنن برای همه چیزشون فکر کرده بودن. این مقطعی بود که این دو طرف ترک رو باهاش سوراخ میکردن. اگر من این کار رو ادامه بدم، من اینجا این کار کردم، ببین این آجر رو چی؟ سوراخ کرده. حالا پس منگنه رو چه کار کردن؟ اون بست ما بهش میگیم که بندزنی، این بند رو که آماده میکردن با مخلوطی از سفیده تخم مرغ و آهک ترمیم میکردن و تونه میکردن و دوباره به چرخه تولید برمیگردوندن. اگر شما بخوام مستند این رو هم نشونتون بدم، ببینید همینجا تو این عکسی که از دهه 50 به دست ما رسید، دو تا سیستم گلابگیری نشون میده که دوتا ترک خورده بودن و اینها به همین شکلی که خدمتتون عرض کردم ترمیم کرده بودن. توی صنعت شیشه سازی به قدری پیشرفت کرده بودن که مجسمه های قشنگی و از اون زمان با شیشه به دست ما رسیده. ببینید این دوتا شیشه رو نگاه کنید، علم و هنر رو در کنار همدیگه چه کار کردن قرار دادن. بطری کتابی بغلی چرا بهش میگفتن؟ این رو بغل اسب و شتر میبستن و به مسافرت میبردن، داروهاشون توش بوده، نعناشون یا گلاب چیزی مخصوص استفاده از گلاب در طول مسافرت. مهندسی ساخت این بطری ها به گونه‌ای بوده است که پس از قرار دادن بر روی سطوح صاف بارها دچار نوسان می شده، ولی به دلیل خارج نشدن از مرکز ثقل واژگون نمی شده. ببینید به همین سادگی. خب من اصولا آخر شرح خودم که خورده خسته شدن این کار میکنم یه شوک بهشون وارد بشه بیدار بشن. بریم اتاق بعدم یه نگاهی بکنیم. گلغلطان باور مردم قمصر هست که اگر بچه هاشون رو قبل از 1 سالگی در معرض گلهای محمدی قرار بدن در بزرگسالی دچار حساسیت نمیشن. این بچه کوچولویی که اینجا می‌بینید همین خانومی هستش که برای بچه خودش داره گلغلطان انجام میده. گلغلطان گفتیم باور مردم قمصر است. مردم چون تو فضای قمصر بوی گل
پراکنده بوده. بو یعنی چی؟ یه قسمتی از ماده. پس بنابراین ما که گلغلطان انجام میدیم به زبون علمی امروز یه مقداری چه کار میکنه؟ مولکول‌های مواد معطر وارد سیستم تنفسی میشه، پاتن ترشح میکنه و مسئولیت ایجاد میکنه. سابقه گلغلطان اگه توی قمصر براتون بخوام بگم، شما کتاب خاطرات حاج سیاح رو تو کتابخونه‌های شهرتون بگیرید بخونید. ایشون میگه من برای دیدن جناب میرزا عبدالله حکیم قمصری وارد قمصر شدم. ایشون مریض خونه‌ای در قمصر داره که مریض‌ها رو به رایگان درمان میکنه. ما الان متاسفانه نمیدونیم که الان جای این مریض خونه کجا بوده. اینقدر از نظر فرهنگی قوی هستیم. خب لا اله الا الله. میرزا عبدالله میمده کف این اتاق رو یه 20 سانت گل میریخته، کف یکی از اتاقهای مریض خونه شد. بچه‌هایی که خیلی کوچولو بودن توی گهواره، ما بهش میگیم ننی، شما میگید ننو، احتمالاً توی ننو قرار میدادن. اگر بچه‌ها یه مقداری بزرگتر بودند اجازه میدادن که این بچه‌ها توی گلها بازی کنن، غلط بزنن، تا به این بهونه مدت زیادتری در معرض گلهای محمدی قرار بگیرن و اون اتفاق براشون ایجاد بشه. جالب هستش. اگر بتونین شما دوربینتون بیارین اینجا، من با یک شبکه برون مرزی با همین عکس گلغلطان رو تو ایران بعد از انقلاب دوباره زنده کردم. خب ببینید این بچه‌ای که اینجا میبینید همین بچه‌ای هستش که توی این عکس میبینید، ولی آدماش یه مقداری که دورش هستن فرق کرده. خب چرا این دوتا؟ ببینید یه بار اول فصل گل برای بچه گلغلطان انجام میدادن، یه بار آخرش. تقریبا این دوتا فاصله من معدلشو در 100 سال گذشته گرفتم، 21 روز بوده. به فاصله تقریبا 21 روز برای یه بچه 2 بار گلغلطان انجام میدادن، تا به زبون امروز اگه بخوایم بخونیم بگیم عین واکسن یادآور عمل میکرد. نمیدونم مستند شما کجا پخش خواهد شد، ولی خواهش میکنم، دارن در سراسر ایران الان گلغلطان رو انجام میدن، لااقل درست انجام بدن. اولش که اصل این هستش که در معرض گلهای محمدی قرار بگیرن. لازم نیست بچه رو لخت بکنن، لازم نیستش که توی گل بخوابونن، لازم نیست. همه اینا رو دیدین. ببین من یه جایی رفتم دیدم که چی، یک ملافه گذاشتن، بچه رو توی گل کردن و 2 سر ملافه رو گرفتن و میغلطونن و هواش میندازن زمین، دوباره میگیرنش فلان. نه ببین بچه که اذیت میشه هیچی، ما یک وحدت رویه رو هم از دست داریم میدیم. شاردن فرانسوی هستش، در زمان صفویه اومده، از گل و گلاب قمصر صحبت کرده. ناصرالدین شاه قاجار در سفرنامه عراق عجم از معروفیت گلاب قمصر صحبت میکنه. دکتر ادوارد پولاد پزشک ناصرالدین شاه از وسعت باغ‌های گل در قمصر صحبت میکنه. سدیدالسلطنه که کتاب خلیج فارس رو نوشته از فراوانی و مشهوریت گلاب قمصر صحبت میکنه. این سند میگه گل از قمصر توسط نماینده‌ای که از اتابکان روم شرقی میره به دمشق که اون روز بهش داماسکوس میگفتن، طی جنگ‌های صلیبی به اروپا میره. امروز روزا داماسنا یا داماسکروز رد پای از گل ما تا اروپا هستش. ده خدا میگه سال 1337 70 تو کارگاه گلابگیری در قمصر هستش. مصرف هر کارگاه 500 کیلوگرم هستش. میرزا علی اصغر خان حکمت اولین رئیس دانشگاه تهران، وزیر معارف رضاخان، قمصر رو مرکز عطر و گلاب ایران میدونه و اردیبهشت رو ماه گلابگیری قمصر میدونه. خدا رحمت کنه ایرج افشار رو از گل و گلاب قمصر صحبت کرده. تاریخ ناصری از گل و گلاب قمصر صحبت کرده. شیخ الاسلام حدود 200 سال پیش دقیقاً گفته قمصر چه روزی گل به دست اومده، چه روزی گل تموم شده، قیمت اون چقدر بوده و
چیزای دیگه هم که گلاب در جهیزه عروس وقتی که میذاشتن، اولین سینی خوانچه قرآن و گلاب و این چیزا بوده. والتر هینتس میگه بهترین گلاب ایرانی رو توی بازار کاشان میتونید اهدای باغ گل از جانب داماد به عروس. کسانی که وضع مالی خوبی داشتن علاوه بر اون چیزایی که معمول بوده، شما توی به حساب مهرنامه ایشون دارین میخونین که چی، علاوه بر مس و نمیدونم طلا و چیزهای معمول آیین شمدون اینها، این دایره قرمزی که دیدید نوشته 2 جریب گلستان، یعنی گلستان یعنی باغ گل. خدا رحمت کنه اموات شما رو. این مهرنامه مادر ما هستش، گل ملی ایران هستش. تصمیمی که گرفتن این گل رو به نام گل ملی ایران نامگذاری کردن. همین چی گل محمدی رو که قبل از اسلام گل سوری بوده، بعد از اسلام به احترام پیامبر اون رو گل محمدی اسم گذاری کردن. و اما آخرین سندی که برای شما خواهم گفت، شیرچایی در گلستان. ما به باغ گل قمصریا میگیم گلستان. متاسفانه مراسم نابود شده. یک عکس ناقصی رو از مراسم شیرچایی میبینیم. شما ببینید وقتی تا 40 سال پیش شما میمدین قمصر، شما رو تکریمتون میکردن، دعوتتون میکردن به باغ گل. صبح قبل از طلوع آفتاب سماور زغالی میبردن. قابلمه یه دیگایی بود که دیواره اون نسبت به دیگهای معمولی بلندتر بود تا وقتی میخوان شیر و جوش میارن سر نره. پس قابلمه دیگبر شیر رو میبردن، سماور زغالی رو میبردن، چای دم میکردن، با گلبرگ های گل محمدی معطر میکردن. نوشیدنی بسیار مقوی و مغذی بدون هیچ چشم داشتی از کلیه کسانی که میمدن توی باغ گل یا گلستان با مخلوط شیرچایی پذیرایی میکردن. اگر بخوام خاصیت علمی اون رو بگم، شیر و چایی در بدن قدرت همافزایی پیدا. ممنون. خیلی ممنون از من. هر قطره یادگاری است از زمین، آب و مهری که در دل گلها پرورده شده. گلاب‌ها در بطری‌های بلورین نه فقط مایه‌ای خوشبو که بخشی از هویت این سرزمینند. گردشگران با دستانی پر از سوغات و دلی لبریز از تجربه قمصر را ترک می‌کنند. و رایحه گل محمدی تا روزها پس از سفر همچنان در جانشان میماند. قمصر را ترک می‌کنیم اما عطرش در خاطرمان میماند. قمصر گل ناز شده پایتخت گلابین بهشت، همه جا پر از گل محمدی، هوای بهاری اردی بهشت. یه ایرون و یه قمصر گل ناز شده پایتخت گلابین بهشت. تب گرمش غمو درمون میکنه، گلی که عروس گلهای خداست، طلای معطر باغ بهشت، طعم دلنشین شربت و غذاست. عاشقا لحظه شماری میکنن ببینن جشن گلابگیری رو، رقص بلبل میونه سبز و گل، طرحی از بهشت تصویری رو. دست دست مردم از کل جهان مهمون گلستونای قمصرن، غنچه و شربت گل گلاب ناب، سوغاتی به خونه هاشون